میگم جزئیاتش بعضیش خلاف شرع بود، بعضیش خلاف انسانیت بود. اینا رو من محکم میگم، تو برنامه تلویزیونی هم میگم. اگه قرارم بشه به دادگاه کشیده بشه، میگم ثابت میکنم که نسل کشی رخ داد تو این کشور، جنایت بزرگی رخ داد، بدون رضایت خانم هایی را مقطوع نسل کردند، کارانه میدادن بهشون تا مقطوع نسل کنند. تا چند ماه پیش هنوز پولهای مملکت ها خرج میکردن برای این کار. بنده نامشو دارم که 2 ماه پیش وزیر بهداشت نامه داد که این چیزا رو جمع کنین از توی مراکز بهداشت و دپو کنین. تا 2 ماه پیش پولایی که برای تعدیل جمعیت داده بودن به وزارت بهداشت خرج این کارا داشت میشد. عقیم سازی هایی کردن بدون رضایت مردم، دروغ گفتن به مردم، میگفتن کاری نداره ما الان شما رو عقیم بدون میکنیم، هر وقت بخواید دوباره برمیگردیم. دروغ گفتن. به این راحتی برگشت پذیر نکن. به مراجع گفتن آقا برگشت پذیره، گفتن اگر برگشت پذیره و لازمه اشکالی نداره. دروغ گفتن به مراجع، برگشت پذیر نبود، به ندرت میشد برگشت پذیر. جنایت بزرگی کردن در حق این مردم. منتش ما حرفی نداریم، الان سکوت میکنیم. درست؟ چون الان فرصت حتی بازخواست کردن این جنایت باز کردن نیست. اینقدر فرصتمون کمه، ما 6-7 تا گفتم بدون، ما نزدیک یک سیاه‌چاله داریم میشیم. اینم بهتون بگم، داستان ملت ایران مثل داستان همون دندون دردی که هفته گذشته اشاره کردم. شما شب تا صبح دندونه درد میکنه، اما یک بیماری خطرناک قلبی هم تو داری، تو متوجه بیماری قلبیت نیستی اما متوجه دندون دردت هستی. دندون درد ملت ایران الان کروناست. دندون درد ملت ایران الان مشکلات معیشتی، گرون شدن ارز، گرون شدن به اصطلاح کوچک شدن سفرهشونه، اما بیماری قلبشون که خبر ندارن پیر شدن جمعیته که این المصائب ایران در چند سال آینده. یعنی اون موقع قابل برگشت نیست. اون موقع آیندگان ما رو لعن و نفرین میکنن. درست؟ یعنی ما میافتیم توی سیاه‌چاله‌ای که به هیچ وجه نمیشه از توش اومد بیرون. سیاه‌چاله‌ای که یک دفعه با یه جامعه روبرو میشیم که شما همین الان داره پیش از داشتم میبینی کجا آقا صندوقای بازش هست که دارن ورشکست میشن. یعنی چی؟ یواش یواش هرم پیری جمعیت ما زیاد میشه و تعادلش نسبت به جمعیت تولید چی میشه؟ الان بازنشستگان عزیزی که برنامه رو دارن میبینن، کدوماشون الان به حق خودشون رسیدن؟ نداره دیگه دولت بده.